موتوری که یک ایران طرفدارشه، موتور وانفزد F1، یک غول بیشاخودم و یک اسطوره تکرار نشدن از شرکت تویوتا، یک موتور کم خرج و کم استهلاک. بقیه‌اش هم شما توضیح بده آقای محمد نژاد. چشم. یک موتور 4 میز 5 لیتری 4500 سی سی، 6 سیلندر خطی 24 سوپاپ، 3800 دور در دقیقه میچرخه این موتور. 241 اسب بخار قدرت و 386 نیوتن متر گشته و دوستانی که میخوان روی پاترول سری 70 الون FZ 80 60 62 روی انواع مدل خاصی نصب کنید، ما توی مجموعه تویوتا تاپ در خدمت شما دوستان عزیز هستیم. برای خریداری موتور هم به صورت حضوری و غیر حضوری ما در خدمتیم. برای ثبت سفارش موتور ما رو فالو کنید و با ما توی واتساپ در ارتباط باشید.